در ویدیوی قبلی در مورد تحلیل تکنیکال صحبت کردیم و تحول بازار کدام واکنش نشان نداده داخل دنیا در مورد کریپتو چی صحبت میکنن و کدام اخبار است و اخبار چی معنایی داره وقتی شما اخبار میبینین. دولت ها ضد بیت کوین فعلا نیستن، خواستار هستن که دوست بیت کوین شوند، چون فهمیدن که به هیچ نوع اینا نمیتونن بند بکنن. چرا بانک های کلان مثلا فعلا به حیث وثیقه قبول دارن بیت کوین؟ به خاطر که میخواین بیت کوین رشد بدن. بخواین نخواین بیت کوین جایگاه خود میگیره و جای میرسه که هیچ کس نمیتونه که دمش بگیره. سلام، خدا کنه که جور و صحتمند سر حال باشین. در ویدیوی قبلی در مورد تحلیل تکنیکال صحبت کردیم و تحول بازار کدام واکنش نشان نداده و نمیشه که زیاد هم تحلیل بکنیم بالای چارت تحلیل تکنیکالش، یعنی که چیزایی گفتیم همون چیزا هنوزم استیل روان است و همون کار را باید انجام بدیم. ولی فعلا آمدیم داخل فاندامنتال شویم و یک ببینیم که داخل دنیا در مورد کریپتو چی صحبت میکنن و کدام اخبار است و اخبار چی معنایی داره وقتی شما اخبار هم میبینین. اولا که از چیزا براتون صحبت بکنیم که اینجا است. یک وقت جی پی مورگان که شما میشناسین بانک و من نفهم که هیچ فند داره و سرمایه گذار است و این است و آن است، یک وقت میگفت که اصلا به درد هیچ چیز نمیخوره ولی فعلا آمده به حیث وثیقه بیت کوین قبول داره. همتون میفهمین وثیقه چی است و چی کار را انجام میده. اینجا ویدیوش هست که نشتک گفته بود. ببینید چی کلاگی احمق خطاب کرد. نمیفهم کی ترید میکنه، کی میخره، کی میفروشه. فهمیدین که چی منظورش از این احمق کسی؟ یک روز من تو باز پیسهش خواهد داد یعنی پول تا دست میتی. میگه که پیش از اینکه بیت کوین صفر شوه شاید $1,00,000 هم ترید شوه. کی در قصه بیت کوین است؟ اقتصاد دنیا خیلی بزرگ است. جی پی یعنی مورگان فکر کنم که $6 trillion داریم ما. تمام کریپتو مثلا بیت کوین منظورش هست که $50 میلیارد است. شاید هم $1 میلیارد در یک روز تریدینگ والیوم داشته باشه. و چیزی که در مورد بیت کوین است منظور از این است که دولت ها یک روز بیت کوین از بین خواهد بردن به خاطر که بیت کوین واسه دولت ها است. نه مگه دولت ها میخواه بفهمن که ببینین خودشان پارت از دولت گفته میشه به خاطر بانک های کلان امریکا است و گزارش میدن به دولت. میگه که دولت میخواه بفهمه که تو پول کجا روان کردی، از کجا پول بر تو میایه و وقتی دولت ایره بخواه که بفهمه و با بیت کوین کی قابل مقایسه نیست، یعنی تو نمیتونی که با بیت کوین بفهمی کی کجا پول روان کرد. اوکی، وقتی نمیفهمی که پول کجا روان کرد دولت میتونه که ضد سیستم شوه. ولی بدبختانه یا خوشبختانه، البته به نظر از این بدبختانه است و به نظر ما خوشبختانه است که ترامپ در سال 2025 وقتی که رئیس جمهور شد شروع کرد قبل از اون و بعد از اون نهاد کریپتو یکی از کریپتو حمایت بکنه. پس به این مناسبت که دولت ها به جای از اینکه ضد کریپتو شوند ضد بیت کوین شوند آمدن با بیت کوین یک جای کار میکنن و نفهم برده است. فامیل ترامپ بیشتر از $1 میلیارد فایده گرفته از کریپتو، از بیت کوین. میم کوین جو به نام خود، به نام خانم خود. بچه‌اش مثلا پیش وقتی یک خبر خوب میایه یا خبر بد میره مثلا میفروشه میخره در یک ترید خود 190 چند میلیون دلار فایده کرد. پس چرا این کار نکنن؟ خود دولت میخواد کی کار شوه. وقتی دولت آمریکا قبول بکنه بدون شک دیگه دولت هم قبولش میکنن. چین هم که بیت کوین داره و خریدار است، روسیه هم که داره و میخره و ماینینگ بیت کوین داخل روسیه فعال کرده. یعنی که دولت ها ضد بیت کوین فعلا نیستن، خواستار هستن که دوست بیت کوین شوند، چون فهمیدن که به هیچ نوع اینا نمیتونن بند بکنن. چین بند کرد ماینرهای بیت کوین کلش رفت داخل آمریکا. ببین حالا آمریکا قسم نبود که شما فکر کنید که در سال 2025 امریکا آمد بیت کوین قبول کرد. نه، بیت کوین از زمانهای سابق قبول کرده بود امریکا، ولی سال 2025 رونمایی کرد برای کلگی. ببینید اگر دولت بالا یک چیز اختلاف داشته باشه و نخواه یک کار بکنه، سال 2021 زمانی که ماینرها رفت تگزاس رفت، نه وقتی که ماینرهایشون فعال شد چون برق ارزان داره، چرا دولت امریکا دم از این نگیره؟ ولی میمونه که مثلا کرایم مثلا نمیفهم کشتن و نمیفهم مواد مخدر اونجا یک بیس داشته باشه. نه، بیت کوین اجازه داد. پس به این مناسبت که از اون سالا امریکا پشت بیت کوین بود تا اینکه قدرت بیت کوین و قدرت
کریپتو رو داخل امریکا بیاره. برین تاریخش ببینین. پس از سالهای 2020 یا شروع شد، 2021 یا شروع شد که بیاین و استفاده بکنن از بیت کوین به شکل یک اسید یا به شکل یک سلاح به مقابل دیگه کشورها. چرا بلک راک با کسی که مثلا 11-12 تریلیون دلار پیش خود داره می بیت کوین میخره؟ چرا مثلا فیدلیتی بیت کوین میخره؟ چرا ایرکا مثلا می بیت کوین میخره؟ چرا بانک‌های کلان مثلا فعلا به حیث وثیقه قبول دارن بیت کوین؟ به خاطر که میخوان بیت کوین رشد بدن و به این شکل میتونن که فایده بیشتر بگیرن. و بیت کوینی که ماین میشه داخل امریکا مثلا فرض که به $10,000 ماین میشه، و میتونن به $200,000 بفروشن. برای کی بفروشه؟ برای مردم دیگه که مثلا از افغانستان، از ترکیه، از ایران، از هر جای دیگه که میخوان بیت کوین بخرن. پس به این مناسبت که به اقتصاد امریکا خیلی کمک میکنه بیت کوین. و بعض جاها هم گفتن که شایعات هست که امریکا میخواد یک قرضای 30 چند تریلیون 36 تریلیون دلاری خود با بیت کوین یا خلاص بکنه که 36 تریلیون مثل مارکت کپ بسته طلا رو بیان صفر بکنن و خلاص بکنن که قدر نمیشه، ولی راه دیگه پیدا میکنن. این مقدار جالب نیست که مثلا نگه بگویی که مثلا به خاطر کریپتو اومده که بس مکمل کریپتو 3 تریلیون میشه و کلش هم پیش امریکا نیست، پیش مردم دیگه هم هست. فقط همین خبرتون بگم که بیت کوین روز به روز دارات رشد است و بخواین نخواین یک روزی میگیره. و اینجا که مثلا به نام کولاترال کسا نمیفهمش درست میبینی کولاترال وثیقه هستم. وثیقه یعنی دارایی که تو برای بانک میتی، فرض بکن میخوای که بری پول قرض بگیری، یک خانه بخری و از تو یک وثیقه میخوای، یعنی یک ضامن میخوای. این مثل ضامن عمل میکنه. شما میخواین از جی پی مورگان قرض بگیرین، این برای اینستیتوشن‌ها یا هست. اوکی، وقتی اونا میخواین قرض بگیرن میتونن اینا بیت کوین باعث وثیقه پیش جی پی مورگان بگذارن. جی پی مورگان که یک وقت میومد میگفت که کسایی که بیت کوین رو میخره احمق است. امروز نمیفهم، شاید احمق کسی باشه که بیت کوین قبول میکنه باعث وثیقه. احمق شاید کسی باشه که 10 سال پیش هیچ میخوان یک چیز رو امروز قبولش کرده. حالا هیچ کار نداریم که احمق است که احمق نیست، کار نداریم، ولی فقط هم میخوایم بگیم که بخواین نخواین بیت کوین جایگاه خود میگیره و جای میرسه که هیچ کس نمیتونه که دمش بگیره. اگه خواستین این پست‌ها بیاره ببینین حتما داخل ایکس یا مو توییتر سابق میتونین که پست‌هایی که براتون میگذارم اینجا در مورد صحبت میکنم. مثلا اینجا عرضه پول جهانی گلوبال M2 پول جهان است که بانک‌های مرکزی چاپ میکنن که در حالت انفجار از رشد داره و هر بار که M2 بالا میره بیت کوین بعدش منحنی سودی پارابولیک میگیره. یعنی که زمانی که پول بیشتر چاپ میشه، ولی فعلا میبینیم بیت کوین رشد نکرده ولی پول بیشتر چاپ شده. وقتی بیت کوین رشد نکرده و پول بیشتر چاپ شده چی معنی میده؟ که تورم در کشورها تقریبا قابل کنترل بوده، اینا آمدن پول بیشتر چاپ کردن که تزریق بکنن به جامعه و هر قدر پول داخل جامعه زیاد شوه به معنی از این است که در بلند مدت ما تورم داریم و مردم پول زیاد داره. وقتی مردم پول زیاد داشته باشن میان سرمایه گذاری میکنن به شکل مستقیم یا غیر مستقیم. و یک خبر دیگه اینجا هست که وقتی تورم کمتر از انتظار میشه، فدرال رزرو دیگر نیاز نداره نرخ بهره بالا نگاه بکنه. نیاز نمیبینه. 3% شد در امریکا نرخ بهره آمده 3%. lower than expected. از چیزی که اینا فکر میکردن کمتر آمده. وقتی تورم پایین میاد به این معنی است که نرخ بهره اینا میخواین بلند ببرن. و وقتی نرخ بهره بلند میبرن چی اتفاق میفته؟ این ویدیو رو نگاه کنید لطفاً. وقتی تورم پایین بیاد و نرخ بهره پایین بیاد به این معنی است که به این شکل پول چاپ شده میره. و شایعات هست که ترامپ میخواد بالاتر از 4 تریلیون دلار زمانی که رئیس جمهور است چاپ بکنه و حداقل 4 تریلیون دلار تقسیم بکنه به کسایی که مثلا از قرض گرفتن، قرضدار از خود امریکا، با اونا بده پس دوباره مثل چین و مثل ژاپن و اینا هستن. پس از این خاطر امریکا میخواد که پول زیادتر چاپ بکنه و هر قدر پول زیادتر چاپ میکنه به نفع کریپتو و بازار سهام است. طلا رشد میکنه، بیت کوین رشد میکنه، سهام رشد میکنه. پس یک اخبار خوب برای بیت کوین و ارزهای دیجیتال است. وقتی از زمانی که ارزهای دیجیتال رشد میکنه فرق نمیکنه، بیت کوین، اتریوم تمامشون رشد میکنه. و زمانی که بیت کوین رشد بکنه اتریوم هم رشد میکنه، بعدش آلت کوین ها رشد میکنه. نه همه استا رشد میکنه. فقط همگی منتظر دلار است که دلار زیادتر چاپ شوه و هر قدر دلار زیادتر چاپ شوه به اون اندازه به نفع مارکت است و به نفع ما تو است. ما توی که اینو سرمایه گذاری میکنیم. پس تا دیر نشده ما باید بیایم و سرمایه گذاری خود انجام بدیم داخل مارکت. قبل از اینکه پولا داخل مارکت شوه، قبل از اینکه بازارها پام شوه، ما باید بخریمش. میتونین داخل صرافی مختلف برین بخرین، مثل صرافی بایننس که یکی از معتبرترین ها است. میتونین داخل از برین ثبت نام کنین، لینکش اینجا است. که در دیسکریپشن برین ثبت نام بکنین. اونجا در افغانستان اگه هستین با پاسپورت و تذکره افغانیتون میتونین شما برین ثبت نام بکنین، اعراض هویت بکنین. فقط کافی است که ثبت نام بکنین و با $10-15
شروع بکنین. شما نیاز ندارین که یک دانه بیت کوین یا یک واحد بیت کوین کامل بخرین یا یک واحد ایتریوم کامل بخرین. شما میتونین که یک قسمت از این $10 $15 هم میتونین کسی بخرین و نگاهش بکنین و بعدش ببینید در 3 4 5 ماه پیش روی چقدر درآمد می داشته باشین، چقدر بر شما خوب از این مارکت. بعدش باز اساسا میتونین که پولای بیشتری را وارد بکنین. حتی اگر پول زیاد هم داری حتما کوشش بکن که پولت کم کم وارد بیت کوین بکنی و از کم شروع بکن. بعدش ببین اگر بازار واقعا با کامت بود میتونی که زیادتر وارد بکنی. و این بود در مورد اخبار جدیدی که داخل مارکت آمده بود. در مورد چیزای صحبت کردیم که خیلی مهم است. در مورد چاپ پول است، در مورد نرخ بهره است و در مورد جی پی مورگان که باعث وثیقه قبول کرده بیت کوین و ارزهای دیجیتال هم که در بعد شاید بیا مثلا ایتریوم و سولانا و بی ان بی را قبول بکنن ولی فعلا تنها بیت کوین قبول کردن. و در مورد اخبار صحبت کردیم که من نیاز دیدم که شما به این ضرورت دارین. شب روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما.